أينما كنا أينما فال نیک گرفتن یا خوشبین بودن از آینده یکی از صفات نیکی است که انسانهای با جوهر، انسانهای مؤمن و مسلمان این صفت را دارند. در واقع این همان حسن ظن و گمان نیک داشتن است به الله سبحانه و تعالی. تفاؤل یا همان خوشبین بودن از جمله صفاتی است که در شرایط کنونی بسیار ارزش دارد. مردم از کسی که خوشبین است و بسیاری از مسائل را به فال نیک میگیرد بسیار خوش میبرند، نسبت به کسی که منفی باف است، بدبین است، در همه چیز شومی را میبیند، از آینده بسیار پریشان است. ما به مبشرات نیاز داریم، ما به کسانی نیاز داریم که مژده بدهد، در قلبهای مردم روزنه از روشنایی را باز بکند، نه ناامیدی را. بجایی که این همه از تاریکی سخن میگویید، بیا یک شمعی را روشن کن، روزنه ای باشد برای قلبهای مردم که از آن دریچه به قلبهای مردم روشنایی بتابد، قلبهای مردم روشن بشوند. تفاؤل و خوشبین بودن و گمان نیک داشتن به آینده و امیدوار بودن سنت نبوی است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در یک مجلسی بودن، صحابی یک سخن زیبا میگوید. میدانین رسول خدا چی میگوید؟ اخذنا فعلک من فیک، ما فال را از زبان تو گرفتیم، از دهن تو گرفتیم. پیامبر گاهی به نامهای نیک و زیبا هم فال نیک میگرفتن، گاهی اوقات نام را میشنیدن، یک اسم را از اسما میشنیدن، به فال نیک میگرفتن. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یک دختری داشت به نام عاصیه. عاصیه یعنی نافرمان. رسول خدا صلی الله علیه و سلم نامش را جمیله ماند، تبدیل کرد نام او را. توصیه که میکنم، ما در یک شرایطی قرار داریم که مشکلات عصبی و روانی بسیار زیاد است. من از بزرگان خواهش میکنم، از علما خواهش میکنم، از صوفیای کرام خواهش میکنم، از پرهیزگاران خواهش میکنم، از همه اقشار عموم تقاضا دارم که قلبهای مردم را با سخنان زیبا، با سخنان امیدوار کننده روشن کنیم. ما زیاد از تاریکی گپ میزنیم، از زشتی های تاریکی میگوییم که وطن ما را فرا گرفته است. تو اینقدر که از تاریکی گپ میزنید، یک شمعی را روشن کن تا باشد روزنه‌ای به قلب او ناامید، به او قلب زجر دیده، به قلبی که رنج دیده است، به قلبی که مصیبت ها دیده است. ما الان در شرایطی هستیم که به مبشرات نیاز داریم، به کسانی نیاز داریم که مژده بدهند، به کسانی نیاز داریم که قلبها را زنده کنند، به کسانی نیاز داریم که مردم را از آینده امیدوار کنند. مردم از همه چیز دست کشیدن، همه شکایت میکنن از بازارها، همه شکایت میکنن از کار و کسبشان. به محض اینکه یک اتفاق بیفتد میگه چنین و چنان شده است، همه ناامید میشوند. بیاین شما این روزنه را برایشان باز کنین با سخنان زیبایتان، بیشتر از این ناامید نکنین مردم را. من از اصحاب منابر تقاضا میکنم، از علمایی که اهل منبرند، مردم را بیشتر از این ناامید نکنند. از کسانی که سخن آنها شنیده می شود، مردم را بیشتر از این ناامید نکنند. مردم در ناامیدی مطلق به سر میبرند. تو چه حق دارید که مردم را ناامید میکنید که الله میگوید لا تقنطوا من رحمت الله، ناامید نباشین از رحمت های الهی. اما عزیزان، صحبت در مورد نیکفالی و خوشبینی بوده است. اینکه انسان خوشبین باشد، اینکه گمان نیک داشته باشد بر الله سبحانه و تعالی، کارهایش را بر توکل بنا بکند، چون این کار فواید زیادی دارد. چون شما اگر خوشبین باشید و بسیاری از چیزها را به فال نیک بگیرید، گمانت نیک می شود، دماغت راحت می شود، اعصابت راحت می شود، سینه‌ات فراخ می شود، از آینده امیدوار می شوید، از بسیاری از امراض، از بسیاری از مریضی ها خلاص می شوید.